کمپرسور 60 تن کوپلن هست روی دستگاه چیلر ساران. اومدیم داریم استارتش میکنیم. کمپرسوری هستش که خودمون تعمیر کردیم. البته ما فقط در هنگام راه اندازی حضور داریم. استارت با خود کارفرما هست. دمای ساکشن رو میگیریم. الان هول و هوش 1 دقیقه است که استارتش زدیم. اینجا 13.6 درجه. از این طرف ما فشار ساکشن رو هم میگیریم. فشار ساکشنش 50 هستش. ببینید ما تو استارت اولیه متوجه شدیم در همون لحظه اولیه استارت میزان سوپرهیتمون عدد کمی هستش، مایه بر نمیگرده. اما وقتی که سوپرهیت راه اندازی پایین است یه مقدار که کار کنه احتمال خیلی زیادی وجود داره که مایه مبرد برگرده. به این نکته باید توجه کنیم دیگه کمپرسور مجدد خراب نشه. حیف هستش این همه هزینه انجام بشه مجدد آسیب ببینه. پس هنگام راه اندازی سوپرهیت رو میگیریم. علت این اتفاق چی است؟ ببینید تو دماهای پایین، وقتی دمای محیط پایین هست، الان ما تو فصل بهار هستیم، اول بهار، و اواپراتور ظرفیتش بینابین باشه این اتفاق میتونه بیفته. یه سوالی داریم که اینجا خیلی جالبه. ببینید اینجایی که لرزگی نصب شده خط ساکشن هست. ساکشن کمپرسور لرزگی نصب شده میاد بالا، وارد این قسمت میشه. ببینید این قسمت خط مایع وارد میشه، خط مایع خارج میشه. یه مبدل هستش، لوله لوله با خط مایع تبادل میکنه. ساکشن خنک میاد با خط مایع تبادل میکنه و سابکول بهینه‌ای بهمون میده. یه سری مزایا داره این روش، یه سری معایب از قبیل اینکه شما الان اینجا بالفرض مایع برگشت بکنه، میتونه جلوی برگشت مایع رو بگیره و سوپرهیت خوبی بده. اما اگه یه ذره شرایط نامناسب باشه میتونه افزایش زیادی به سوپرهیت ساکشن کمپرسور بده. احتیاج به طراحی دقیق داره. توی زیر سفتی ها ما چنین مبدلی رو داریم، مخصوصا توی منفی 40 درجه ها، تونل های انجماد، ما نیاز داریم خط مایعمون یه سابکول بهینه داشته باشه. ولی مبدل رو ما تو اونجور شرایط حتما باید نصب کنیم. یه سابکول کننده نیاز داریم. اما توی چیلرها یک کم باید خیلی بهش توجه کنید موقع نصبش. تو خیلی از موارد ما دیدیم که این طراحی درست انجام نشده و مجبور شدیم حذفش کنیم. موقعی که یک کمپرسور رو استارت میزنیم تو استارت اولیه باید به چیا توجه کنیم؟ اولین مورد صدای کمپرسور هست. این کمپرسور دیسکاس کوپلن هست 60 صدای مناسبی داره. دومین مورد آمپر کمپرسور هستش. این کمپرسور 3 ستاره هست، یک کنتاکتور کوچیک‌تر، یک کنتاکتور با 2 برابر ظرفیت. البته تو اینجا برداشتن 2 تا کنتاکتور یکی انداختن. پس آمپر رو اول چک میکنیم، سوپرهیت ساکشن رو چک میکنیم، ساکشنمون رو دماشو اندازه میگیریم، از تو جدول میریم چک میکنیم، میزان سوپرهیت رو در میاریم. با یه ترمومتر عادی میتونید در بیارید. حالا این ترمومتر فلوکه هستش، حرارت رو هم بهتون میده، قسمت‌های مختلف چه دمایی داره. یه ترمومتر عادی میخواین، حتی میتونید گیج دیجیتال هم داشته باشید که چه بهتر. اینجا نصب میتونید بکنید ببینید که سوپرهیت ساکشنتون چقدره. پس این 2 قسمت رو دیدید. میایم سمت کارتر. ما توی کارترمون نباید کف روغن داشته باشیم. الان اینجا روغنمون یه مقدار زیاد هستش، میتونه از اون باشه. ببینید کف روغن اگر وجود داشته باشه، پایینش روغن باشه، بالا کف باشه، این نشون دهنده خطر نیستش، قابل اغماس هست. اما یه تیکه کارتر کف باشه این خطرناکه. مورد بعدی دمای کارتر هستش. دمای کارترتون هم باید اندازه بگیرید. دمای کارتر
بین 20 تا 40 درجه سانتیگراد. نباید کم باشه نباید زیاد باشه. کف توی کارتر میتونه نشانه خیلی از مسائل باشه، از قبیل سوپرهیت بالا، سوپرهیت پایین، درست نبودن رینگ ها، برگشت گاز داغ به کارتر. تمام این مسائل رو باید بررسی کنیم. از اون طرف دمای دیسچارج هم برای ما مهم است. بر اساس نوع گازمون خب دمای دیسچارج رو اندازه بگیریم. الان توی این مدل مثلا هولوش 70 85 رو سرسیلندرا داریم میبینیم. دمای دیسچارج بالا اگر بالای 100 بیاد و 110 بیاد، اگر وکیوممون هم عالی باشه، یواش یواش گاز شروع به تجزیه شدن میکنه. تو 115 درجه چنین اتفاقی شروع میشه. تو 135 درجه عملا همه چی تجزیه شده، کاپر پلایتینگ اتفاق میفته. همه اینا رو گفتیم، اما مهمترین پارامتری که توی اول استارت شما نیاز دارید بهش دقت بکنید و توجه بکنید این هستش: اویل پمپ کمپرسور که انتهاش قرار داره. میایم فشار ساکشن رو میبینید. الان اینجا یه چیزی هولوش 45 تاست حدودی. از این طرف فشار ساکشن رو میخونیم هولوش 80 تا. ببخشید فشار روغن رو میخونیم. فشار روغن رو از ساکشن کم میکنیمش. یه چیزی هولوش 40 PSI ما فشار روغن دادیم حدودی. فشار روغن کمپرسور وقتی که خوب نباشه میتونه باعث بشه که قطعات مکانیکی خوردگی داشته باشن. حتما به این مورد توجه کنید. همه این موردها تموم شد، بیاین شروع کنید تابلو رو چک کنید، ترموستات ها رو چک کنید، دماهای تنظیمی و فنای کندانسور. حالا تو دستگاه مختلف فرق داره فنا رو چجوری تنظیم میکنید، تو چه فشارهایی میاد. اگر اویل پرشر سویچتون قابل تنظیم هست تنظیماتش رو چک بکنید، اگر نیست صحتش رو چک کنید. مورد بعدی فشار کارکرد لو و های حتما تست بشه و چک بشه که درست کار میکنه و قطع میکنه. یه مورد خیلی مهم دیگه هم هست. وقتی که کمپرسور رو میای مجدد نصب میکنی، کنتاکتورهای قبلی مخصوصا اگه سوخته است، کوپلن میگه حتما استاندارد کوپلن اینو تعویض کنید. اما حالا تعویض هم نمی‌کنید، این دوتا پیچ چارسو رو باز کنید، حفاظ کنتاکتور رو بردارید، دسترسی پیدا کنید به تیغه هاست. ببینید آیا تیغه ها خال زده یا نه. اگر خال زده بود حتما کنتاکتور رو هم تعویض کنید.